پدر من میگفت میخوای دل یکی رو ببری؟ غذای خوب بهش بده. خب به هم بگین آقا دانیل، دلتون رو به دست آوردم؟ شما کم صحبت میکنین یا شاید من زیاد حرف میزنم؟ دارم به شما گوش میدم. دارم میبینم آدم موفقی مثل شما که حرف میزنه چقدر اعتماد به نفس تو صداشه. موفق شما این جناب، این عقیده منه. کسی که هرچی به خدا به دست بیاره موفق نیست. کسی که هر کیو به خدا به دست بیاره از اون موفق تر کسی نیست. آقا برای آقای دانیل سوپ بریز. این سوپ رو تست کنید. چه اتفاقی افتاد؟ یعنی چی؟ چرا حواست جمع نیست؟ آقا دیوان دانیال حالت خوبه؟ لطفا ایشونو ببر اتاق من. یه پیراهن دیگه از کمدم بهشون بده. پیششون بمون، ممکنه چیزی نیاز داشته باشن. لطفا پایین نیاین. شما هم که خیلی نگران شدین. حالش خوب میشه. تا بیان یه روبی طول میکشه. لطفا بشینین. بفرمایید. بعدم میگه چرا باهاش نرفتم. شما هم بگو خوشم نمیاد برم تو اتاق یه مرد غریبه. خودش رفت یا شما فرستادیش؟ من که میخوام اون کل شبو از اتاق بیرون نیاد، ولی این ممکن نیست. چند سال ازدواج کردین؟ 8 سالی میشه. کافیه نه؟ کافیه یعنی چی؟ برای یه آدم معمولی یه دختر خوشگل 8 سالشو به پاش بریزه کافیه دیگه. ناراحت شدی؟ بله. شما چی فکر میکنین؟ دارین لذت میبرین؟ از زندگی تو چنگال یه همچین آدمی که شما رو شکار کرده؟ اون منو خیلی دوست داره. اینم بگین که لیاقت عشق شما رو داره؟ یا اصلا لیاقت شما رو داره؟ ببینید آقا شهریار، من دوست دارم باهاتون حرف بزنم، ولی ببخشید از اینجور حرف خوشم نمیاد. باشه ببخشید، دوباره تکرار نمیشه. خانومتون کجان؟ اطلاعی ندارم. شاید نیویورک باشه، تورنتو باشه، همینجا هست. زنگ که بزنه بهم میگه. پشت تلفن چی میگین؟ در مورد کار، در مورد سود، یا اگه یه شرکت ضرر کنه خب عصبانی میشه. حالتون رو نمیپرسه؟ چرا؟ یه وقتایی هم حال منو میپرسه. حتی میخنده و میگه تو برای چی دوباره ازدواج نمی کنی؟ مگه شما با هم مشکل دارین؟ آره. چی؟ همین که ما به جز عشق مشکل دیگه ای نداریم. ببخشید، من بعضی وقتا از این حرفا خندم میگیره. واقعا ببخشید. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.